اختلاف در استراتژی دفاعی لهستان، زراعت سازگار با تغییرات اقلیمی در مراکش، گسترش برنامه مقابله با سوانح طبیعی 4 سال پس از طوفان هایان در فیلیپین، ازبکستان دیدار از بزرگترین و قدیمی‌ترین موزه هنرها در آسیای مرکزی. الحاق کریمه به روسیه باعث نگرانی همسایه غربی اوکراین یعنی لهستان شده. دولت لهستان دست به راه اندازی نیروهای دفاعی منطقه‌ای زده. قراره تا سال 2023 میلادی این نیروهای شبه نظامی 53 هزار عضو داشته باشند که کمی بیشتر از نصف تعداد پرسنل نیروهای مسلح لهستانه. دولت لهستان امید زیادی به نیروهای شبه نظامی بسته. میخائیل لهستانی 18 سال سن دارد و به عنوان داوطلب در آتش نشانی محلی کار میکند. او همچنین عضو یک گروه شبه نظامی موسوم به تیراندازان است. در شهری کوچک در 80 کیلومتری پایتخت لهستان هستیم. الحاق کریمه به روسیه باعث نگرانی همسایه غربی اوکراین یعنی لهستان شده است. ده ها هزار نفر از مردان و زنان ورزشکار لهستانی به واحدهای دفاعی پیوستند. میخائیل یکی از این افراد است. گروه شبه نظامی تیراندازان برای آموزش از اسلحه های مصنوعی و غیر واقعی استفاده می کنند، اما میخائیل و پدرش اسلحه واقعی نیز دارند که در محلی امن در زیر زمین از آن نگهداری می کنند. این تجهیزات مال منه. چقدر هزینه واسش پرداخت کردی؟ میخائیل میگه 2000 زلوتی لهستان، حدوداً 500 یورو برای تمام این تجهیزات هزینه داده. شما به آمریکا رفتین و اونجا اسلحه خریدش ساده تر. نظرتون درباره خرید سلاح تو لهستان چیه؟ اون میگه خرید و داشتن اسلحه تو لهستان هم باید مانند آمریکا ساده باشه. میخائیل اضافه میکنه به نظرم در لهستان باید دسترسی به اسلحه ساده تر بشه، چون کشور ما از سمت مرزهای شرقی و کشورهای جهان سوم داره تهدید میشه. درباره تمرین تیراندازی هم فکر میکنم همه باید به محدوده تیراندازی به سادگی دسترسی داشته باشن. باید تو همه شهرها محدوده‌ای مخصوص تمرین تیراندازی باشه تا همه آمادگی لازم واسش کسب کنند. دولت لهستان شروع به راه اندازی نیروی دفاع زمینی یا منطقه‌ای کرده است که نوعی نیروی شبه نظامی برای تقویت بنیه دفاعی لهستان در برابر سناریوی حمله نیروهای مختلف روسیه است. قرار است تا سال 2023 میلادی این نیروی متشکل از غیر نظامی‌هایی که به طور نیمه وقت درگیر کارهای نظامی می شوند 53,000 عضو داشته باشد. تو لهستان بحث درباره این ادامه داره که این نیروهای غیر نظامی باید چه نوع اسلحه‌ای داشته باشند. تجهیزات سنگین، اسلحه سبک، پهباد. اصلا این نیروها هیچ فایده واسه وضعیت دفاعی لهستان و برای ساختار امنیتی ناتو دارن یا نه؟ اوضاع به کدوم سمت و سو هم میره؟ دولت لهستان می خواهد نیروهای داوطلب شبه نظامی را یکی و نیروهای دفاع منطقه‌ای را خلق کند. راه انداختن این نیروی شبه نظامی جدید 800 میلیون یورو هزینه خواهد داشت. ورشو به ایده پیاده نظام سبک متمایل است. تجهیزات اصلی آنها تفنگ ساخت لهستان، موشک‌های ضد هوایی و ضد تانک و پهپاد است که در اختیارشان گذاشته خواهد شد. فکر میکنم خطری ما رو تهدید میکنه. در بدترین حالت ممکن نیروی دفاع منطقه‌ای نقش نیروی چریکی را بازی خواهد کرد، اما معلوم نیست تهدید حمله نیروهای ترکیبی روسیه چقدر جدی باشد. هیچ اقلیت روس یا گروه طرفدار روسیه در لهستان وجود ندارد. در صورت وقوع درگیری، حمله انبوه نیروهای متعارف در شرق لهستان برای روسیه عقلانی تر است. در این صورت برای مقابله با حمله تانک ها از پیاده نظام سبک متشکل از نیروهای شبه نظامی کار زیادی ساخته نیست. بحث در این باره ادامه داره که این نیروهای شبه نظامی باید چه نوع اسلحه‌ای داشته باشند. تجهیزات سنگین، اسلحه سبک، پهباد.
حدود 17,000 نفر در لهستان داوطلب پیوستن به نیروی دفاع منطقه‌ای شدند. اما میخائیل نمیخواهد به این نیروها ملحق شود. این نوع واحدها نوعی ارتش موازی بیرون از ساختارهای تثبیت شده نظامی است. سه زن عضو گروه تیراندازان محلی میخائیل هستند. گروه تیراندازان 25 عضو دارد. فرمانده سرباز سابق ارتش است که تجربه حضور در میادین بین المللی را دارد. وزارت دفاع سه بار از زبیگنیو آنتولاک گازینسکی فرمانده این گروه درخواست کرده است که مدیریت ساختار محلی نیروی دفاع منطقه‌ای را بر عهده بگیرد، اما او هر بار این درخواست را رد کرده است. ستاد نیروی دفاع منطقه‌ای پادگانی است که سابقه‌اش به دوران حکومت تزاری برمی‌گردد. سخنگوی این نیروها به مزایای این نیرو اشاره می‌کند. مردم محلی انگیزه قوی برای دفاع از خانه‌هایشان دارند و با زیرساخت‌های محلی آشنا هستند. اصلاً خطر این که نیروهای دفاعی منطقه‌ای علیه شهروندان لهستان به کار گرفته بشن وجود نداره. خلق نیروی دفاعی منطقه‌ای صرفاً یه پاسخ به وضعیت متغیر ژئوپلیتیکی به خصوص تو اروپای مرکزی و شرقی. ما هم تنها کشوری نیستیم که چنین نیرویی رو ایجاد کرده. اولین کشورهایی که چنین نیرویی رو درست کردن سوئیس و کشورهای اسکاندیناوی بودن. اما تو اروپای شرقی هم چند کشور مثل کشورهای بالتیک و رومانی و بلغارستان هم چنین نیروهایی هستن. به سراغ توماس سیمونیاک، وزیر سابق دفاع لهستان می رویم که از مخالفان شدید ایجاد نیروهای دفاع منطقه است. از نظر او این کار اتلاف هزینه است. او این نیروها را نوعی ارتش چریکی می داند که مناسب قرن 21 نیست. به نظر او منابع مالی باید صرف تقویت دفاع سایبری لهستان و خرید تجهیزات نظامی مدرن شود. مسئله دیگه اینه که ما سرباز آخر هفته خواهیم، یعنی آموزشمون آخر هفته ها هست. گمان میکنم این نوع آموزش های فوق العاده باید برای سربازهای ذخیره انجام بشه که بخشی از ارتش عادی هستن، تا تمام مهارت ها و توانایی های نظامی رو داشته باشن. سربازهای ذخیره کمک مهمی برای ارتش معمولی هستن. این سربازهای آخر هفته که میخوان درست کنن هیچ فایده ای ندارن. این ارتش امنیت کشور را بیشتر نمی کند. کل خانواده میخائیل طرفدار اروپا و ارزش‌های اروپایی مثل آزادی، تساهل و تسامح و تنوع فرهنگی است که با میهن‌پرستی ریشه‌دار لهستانی مخلوط شده. در جنگ جهانی دوم اجداد میخائیل در نبردهای مونته کازینو در ایتالیا و ورشو شرکت داشتند. به خاطر سابقه خانوادگی بود که تصمیم گرفتم به گروه تیراندازان بپیوندم. مردان چند نسل خانواده من سرباز بودن. مثلا این عکس رو ببینین. پدر بزرگمه که در سوار نظام بود و عالی ترین مدال ارتش لهستان رو برای شجاعت دریافت کرد. من میخوام این سنت خانوادگی رو ادامه بدم. جشنهای رنگارنگ برای بزرگداشت روز قانون اساسی در سراسر کشور برگزار میشود و میخائیل و گروه تیراندازان شبه نظامی او هم در این جشنها شرکت دارند. آنها هم بخشی از جامعه لهستان هستند. پیام آنها واضح است. در برابر هر تجاوزی متحد سر جایمان ایستاده ایم. به کارگیری شیوه‌های سازگار با تغییرات آب و هوایی در بخش زراعت در آفریقا یکی از اقداماتیه که در مراکش انجام میشه. این برنامه در یکی از استان‌های جنوبی مراکش اجرا میشه. به کارگیری راه‌های سازگار با تغییرات آب و هوایی در حوزه کشاورزی و زراعت بخشی از استراتژی موسوم به مراکش سبز است. هدفش افزایش بهره‌وری در حوزه کشاورزی و استفاده کمتر از کربن در این صنعت است. تو مراکش دستاوردهای زیادی داشتیم که برای صنعت کشاورزی نتایج خوبی در بر داشت. به نظرم
سایر کشورهای آفریقایی هم میتونن این نتایج و این تجربه ها رو به کار ببرن. نمیتونیم بدون صرفه‌جویی در مصرف آب، طبقه بندی محیط زیست و آموزش پیش بریم. به نظرم برنامه تطبیق شیوه های زراعت با تغییرات آب و هوایی میتونه این خلأها رو پر کنه. کاشت گوجه فرنگی در گلخانه در مراکش یک نمونه از اقداماتی است که در راستای این برنامه انجام می شود. سوداوری مطمئن نیاز به عوامل متعددی دارد. برای گرم نگه داشتن این گلخانه ها در فصل سرما از پشمه شیشه استفاده می شود. یکی از شرکت ها استراتژی زراعت سازگار با تغییرات اقلیمی را به کار می گیرد. شرکت ما 30,000 تن گوجه فرنگی گیلاسی صادر می کند. از تکنیک کشاورزی خارج از زمین کشاورزی استفاده می کنیم. شرکت دروک به خاطر شیوه های آبیاری هم در منطقه و هم در کل مراکش الگوست. به بار آوردن و کشت و پرورش مرکبات در مراکش نیاز به مهارت های زیادی دارد. عوامل زیادی بر طعم و کیفیت میوه تأثیر دارد. تو مراکش از سال 1920 میلادی پرتقال تولید میشه. برای تولید اون باید مراحل متعددی سپری بشه. برنامه مراکش سبز مرحله سرعت بخشیدن به تولیده. هدفش هم ایجاد ثبات در جامعه از طریق اشتغالزایی مستقیم و غیر مستقیمه تا در باغهای میوه از زراعت سازگار با تغییرات آب و هوایی استفاده بشه. شهر مراکش به زودی میزبان 22مین کنفرانس تغییرات آب و هوایی است. چهار سال از طوفان ویرانگر هایان در فیلیپین میگذره. از اون زمان به بعد دولت برنامه‌هاش برای کاهش میزان تلفات سوانح طبیعی رو گسترش داده. این برنامه یکی از بهترین طرح‌های کاهش خطر بلایای طبیعیه. فیلیپین یکی از کشورهای طوفان‌خیز در جهان است. سالانه حدود 20 طوفان شدید فیلیپین را در می‌نوردند. طبق آماری که دفتر هماهنگی امور بشردوستانه سازمان ملل در سال 2014 منتشر کرد، طوفان هایان در سال 2013 میلادی در فیلیپین بیش از 6200 قربانی گرفت. این طوفان که از بزرگترین و هولناک‌ترین طوفان‌های ثبت شده شناخته شد، بر زندگی 14 الی 16 میلیون نفر تأثیر گذاشت و 4 میلیون نفر را آواره کرد. ساعت 8 صبح زنگ خطر به صدا در می آید و به ساکنان هشدار می دهد که طوفان در راه است و باید محل زندگیشان را ترک کنند. این زنگ خطر به صورت آزمایشی به صدا در آمده است. شاکلین قبل از رفتن به مرکز تخلیه مدارک، لباس و مواد غذایی را جمع می کند. شوهرش قبلا به کار کشت و پرورش نارگیل مشغول بود، اما طوفان هایان حدود 90% از مزارع و زمین های کشت نارگیل را نابود کرد. شوهر ژاکلین الان بیکار است. ژاکلین با شنیدن صدای زنگ خطر خاطراتش را مرور می کند. باد شدیدی شروع به وزیدن کرد. بچه هایم واقعا ترسیده بودند. زمانی که طوفان هایان شروع شد، خیلی از مردم خانه هایشان را تخلیه نکردند، چون تصور نمی کردند که طوفان تا آن اندازه شدید و قدرتمند باشد. حالا اگر هم آفتاب در آسمان بدرخشه، زنگ هشدار را باور می کند. وقتی اعلام وضعیت اضطراری بشه، شروع به جمع‌آوری وسایلمون می‌کنیم، چون به چشم خودمون دیدیم که اگه تأخیر کنیم دیگه وقتی برای جمع‌آوری وسایل نخواهیم داشت. ساختار سیستم هشدار به گونه ای است که ساکنان محل فرصت داشته باشند آماده شوند و از هجوم لحظه‌ای مردم جلوگیری شود. سازمان غیردولتی موسوم به آکورد ساکنان و داوطلبان را به شکل کامل آماده کرده است تا همه بدانند باید به کجا بروند و هر کس مسئول چه کاری است. شش روستا با حدود 400 نفر جمعیت در این تمرین محلی شرکت دارند.
ما برای روستا مدیرانی انتخاب می‌کنیم که موظفند دستورالعمل‌های مربوط به هشدار و برپا کردن مراکز تخلیه روستا را آماده کنند. تیم پزشکی هم داریم و این بخشی از کل سیستم برای آماده کردن مردم محلی برای مواجهه با چنین رخدادهایی است. در سال 2010 میلادی، فیلیپین قانونی برای مدیریت ملی فجایع طبیعی به اجرا گذاشت که بسیاری از کارشناسان میگویند بخش اعظم آن روی کاغذ ماند. برای کاهش خطرات ناشی از فجایع طبیعی نیاز به دو چیز است: بسیج محلی و آموزش. اما در سطح ملی هم نیاز به ساختاری وجود دارد. بنابراین از سطح محلی کار را از پایین به بالا انجام میدیم و در سطح دولتی هم از بالا به پایین. باید مطمئن شد که بین واحدهای اداری مختلف در سطح روستا و شهرستان و بخشهای دولتی ارتباط برقرار. از نظر این ساختار فیلیپین الگوی واقعا خوبی. اتحادیه اروپا هزینه ساخت بیش از 20 هزار پناهگاه جدید را می‌پردازد. طوفان دهکده کوچک بایوباس را کاملا ویران کرد. عملیات بازسازی یک سال بعد آغاز شد. برای ساخت خانه‌های جدید در این روستا از روش‌های جدید برای ساخت و ساز استفاده می‌شود تا خانه‌ها در مقابل طوفان مستحکم‌تر باشند. برناردو نجار ارشد گروهی 35 نفری است. سازمان غیردولتی آکورد به هزینه اتحادیه اروپا روش‌های جدید ساخت و ساز را به آنها آموزش می‌دهد. قبل از اینکه زیر ساخت و ستون‌ها را درست کنیم، تکیه‌گاه و کار نمی‌ذاشتیم. به همین دلیل هنگام طوفان، خانه‌های ما به راحتی خراب می‌شدن. حالا با این تکیه‌گاه‌ها خانه‌ها تکون نمی‌خورن، حتی وقتی جهت باد مرتباً داره عوض می‌شه. پایه تیرک امروز با چوب سخت‌تری ساخته و به چوب نرم‌تر نارگیل که برای بقیه ستون به کار می‌رود، متصل می‌شود. خانه‌هایی که به این ترتیب ساخته شده‌اند در برابر طوفان هاگوپیت سال 2014 مقاومت کردند. بین قبل و بعد طوفان فرق بزرگی است. قبل از طوفان خانه‌ها را با نی بامبو و برگ می‌ساختند. قبلاً برای خانه‌ها شمع نمی‌زدند و آنها را با بند فلزی نمی‌بستند تا ستون‌ها و سقف را متصل نگه دارد و خانه محکم شود. به رغم پیشرفتی که حاصل شده، تعیین محل و چگونگی ساختن ساختمان‌های جدید هنوز چالش برانگیز است. در انتهای برنامه امروز به ازبکستان میریم و از موزه دولتی هنرها در تاشکند دیدار میکنیم. توی این موزه بازدید کننده ها میتونن زندگی مردم ازبکستان رو از خلال فرهنگ و تاریخ دنبال کنن. موزه با بیش از 3000 اثر از همه نوع، از سرامیک تا نقاشی در موزه 4 طبقه. آثار این موزه توسعه این کشور را در قلب آسیای مرکزی و نقشش را در ماجراهای جاده باستانی ابریشم به نمایش گذاشته. این موزه بزرگترین و قدیمی‌ترین موزه هنرها در آسیای مرکزی است که در سال 1918 افتتاح شده است. آثار بسیار متفاوتی از قرن اول میلادی تا دوران مدرن در اینجا به نمایش گذاشته شده است. تو این موزه مجموعه بزرگی از انواع نقاشی‌ها از هنرمندان داخلی و خارجی به نمایش گذاشته شده که بسیاری از اونها کار هنرمندان روسیه.